با سلام و احترام خدمت همراهان خوب کانال نیایش. امیدوارم که در پناه خداوند متعال شاد و تندرست باشید. در برنامه امروز به درمان افسردگی با قرآن اشاره می‌کنیم. تا پایان برنامه همراه ما باشید. درمان افسردگی با قرآن. افسردگی یکی از مشکلاتی است که امروزه بین اغلب مردم در سنین مختلف به وجود آمده است. شاید برایتان جالب باشد که می توان با آیات قرآنی افسردگی را درمان کرد. بنابراین راهکارهای درمان افسردگی با قرآن را برای شما عنوان می کنیم. 6 سوره در قرآن درباره افسردگی شاخص‌تر هستند. البته این به آن معنا نیست که فقط در این 6 سوره به افسردگی پرداخته شده است. در سوره غاشیه به بحث پوچی اشاره شده است. در سوره مطففین واژه سجین آمده که به حال بدی اشاره دارد که گویی انسان در حبس و زندان و تنگنا قرار دارد. در سوره فجر به واژه هان رسیدیم که در این سوره به صورت اهانن آمده است. همچنین در سوره طه به معیشت زنک و احساس بیم و تنگنا اشاره شده است که بیان شده فقدان ذکر خدا موجب آن می شود. و من اعرض عن ذکری فان له معیشت ضنکا. از آیات قرآن متوجه می شویم که حالات مختلف افسردگی در انسان مراتب دارد. مثلا در سوره عبس به این پرداخته شده است که مقایسه کردن حال انسان را بد می کند. در سوره مطففین این که انسان تنها به فکر خود باشد و به فکر دیگران نباشد، ریشه حال بد در انسان ذکر شده است. یا در سوره غاشیه عدم تفکر و داشتن نگاه پوچ به عنوان منشأ حال بد در انسان اشاره شده است. همچنین جزو ابرار نبودن یا متفف بودن یکی از منشأهاست. در سوره غاشیه خداوند انسانی که عملی انجام می‌دهد اما کار او به نتیجه نمی‌رسد را متوجه قدرت خداوند می‌کند و سعی می‌کند جهانبینی او را گسترش دهد. همچنین انسان را متوجه آخرت و عدم کافی بودن ملاک‌های دنیایی می‌کند. یا راه حلی که از سوره مطففین به دست می‌آورید این است که انسان خود جانبداری را کنار بگذارد و حق دیگران را در نظر بگیرد. و این نگاه انسان را به حرکت برای ادای حق دیگران وامی دارد که این کار حال انسان را خوب می‌کند. گاهی مواقع ما تصور می‌کنیم که اگر به حقوق دیگران بی‌توجه باشیم زندگیمان بهتر می‌گذرد، در صورتی که قرآن میگوید این طور نیست و در همین دنیا دچار افسردگی میشویم. امروزه افسردگی یکی از شایع‌ترین اختلالات روانی و معضل عمومی زندگی بشر است. تحقیقات نشان داده است که شنیدن صدای قرآن باعث آرامش می شود. خندیدن و گریه کردن از احساسات مخصوص انسان هاست که باقی حیوانات این احساس را ندارند. اگر احساس غمگین بودن و ناامیدی بیشتر از 2 هفته در فرد باقی بماند به آن افسردگی بالینی گفته می شود. افسردگی ناشی از حس ناتوانی و عدم کنترل و آزادی است. در ادامه راههایی برای رها شدن از ناامیدی و احساس بی‌ارزش و درمان افسردگی به وسیله قرآن و از نظر اسلام را برای شما آورده ایم. می توانید از این راهها برای درمان افسردگی استفاده کنید. پایه‌هایی برای کاهش اضطراب و افسردگی. ذکرهای زیادی برای کاهش اضطراب و افسردگی وجود دارد، اما 2 ذکر اختصاصی برای این 2 امر است. ذکر اختصاصی کاهش اضطراب حسبنا الله و نعم الوکیل و ذکر اختصاصی کاهش افسردگی ذکر یونسیه لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. با آیه و افوض امری الی الله
ان الله بصیر بالعباد. افسردگی را درمان کنید. اگر به دنبال درمان افسردگی با قرآن هستید، باید در ابتدا کارهایتان را به خدا واگذار کنید. خیلی از افراد به دلیل احساس ضعف و ناتوانی که دارند افسردگی می‌گیرند. زمانی که فردی احساس پوچی داشته باشد، افسرده می‌شود. اما ایمان داشته باشید که خداوند همه چیز را درست می‌کند و از همه چیز مراقبت می‌کند. همیشه خواسته هایتان را به خدا بگویید و از او کمک بخواهید. درمان افسردگی با آیه قرآن و ان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا. همانا پس از هر سختی آسانی است. خداوند متعال در قرآن به ما مژده داده است که اگر سختی بر ما برسد، پس از آن برایمان آسایش و راحتی را به ارمغان می آورد. به این دلیل باید بدانیم که بعد از هر سختی آسانی است. بعد از هر غروبی طلوعی است. هیچ سیاهی تا ابد باقی نمی ماند. با آیه لا یکلف الله نفسا الا وسعها افسردگی خود را درمان کنید. یکی دیگر از راه‌های درمان افسردگی با قرآن این است که خداوند چیزی را که روح انسان طاقت آن را نداشته باشد بر او تحمیل نمی کند. در بسیاری از مواقع مشکلاتی پیش می آید که شاید زندگی کردن در آن شرایط غیر ممکن باشد. اما می بینید که می توانید در کنار آن مشکلات زندگی را ادامه دهید. پس مطمئن باشید اگر سختی و مشکلی در زندگی شما به وجود بیاید، خداوند متعال توان حل آن را به شما می دهد. پس سخت نگیرید. درمان افسردگی با آیه لقد خلقنا الانسان فی کبد. هنگامی که با مشکلات روبرو می شوید، سوالاتی در ذهن شما ایجاد می شود. از جمله اینکه چرا انسان آفریده شده؟ چرا باید با مشکلات روبرو می شود؟ و چرا باید آنها را تحمل کند؟ باید بدانید انسان از همان ابتدا با مشکلات و سختی ها روبرو می شود. و همه این مشکلات آزمایش های الهی است. بنابراین باید از این آزمایش ها سربلند بیرون بیایید. این مشکلات برای هر کس کم و زیاد است. اینطور نیست که مشکلات برای کسی اصلاً وجود نداشته باشد. آیه لا تقنطوا من رحمت الله برای درمان افسردگی. هیچ چیز به اندازه ایمان و اعتقاد به خدا برای درمان افسردگی مؤثر نیست. اگر واقعاً ایمان داشته باشید که خدا همیشه مراقب شماست، خودتان را به او می سپارید و هرگز افسرده نمی شوید. اضطراب و استرس نمی گیرید. بنابراین همیشه مثبت فکر کنید و به خدا توکل کنید. تمام مشکلاتتان حل می شوند. 10 قرص ضد افسردگی در قرآن. با دقت در آیات و روایات و منابع دینی این عوامل به عنوان علل و عوامل نگرانی، اضطراب، افسردگی و سایر بیماری‌های روحی مطرح می‌شوند که بیشتر جنبه شناختی دارند. هرچند عوامل دیگری هم وجود دارند. در ادامه به ریشه برخی از این بیماری که در قرآن کریم آمده است اشاره می‌کنیم. کفر و بی‌ایمانی، فراموشی یاد خدا و اعراض آن، خودفراموشی، دلبستگی به امور مادی و غیر الهی، حرص و طمع، بی‌توجهی به نماز، آرزوهای طولانی، دنیا طلبی و دلبستگی به آن، نداشتن خوف از خدا، ترک ازدواج،